پدر و مادری که مثلا بین فرزندانش فرق بذاره، هیچ ایرادی نداره. بعد شما بازم احترام میکنین و حتی مثلا شاید کتک هم بزنه تو رو، با اینکه مثلا ازدواج کردی و دیگه مثلا خود پدر و مادر نیستی، بعد ولی تو از باز ازدواجم کتک احترام داری به میزنه. پدر و مادر. بله. احترام هم داری، ولی پدر و مادر بین فرزندانش فرق میذاره و این فرزندی که همیشه دعوا و باعث شده که خواهر برادرها از همدیگه دیگه مثلا دوست نداشته باشن، ارتباط با هم داشته باشن، اون فرزند و پدر و مادر همیشه بها میدن و آه. میگن اگه تو این فرزند آره ما رو این دوست راه نداشته حلش باشی اینه و خواهر من، احترام الان گوش نذاری. بکنید. الان گوش کنید، این راه حلش اینه. خب اون خواهر را که پدر و مادر دوست داره بیشتر، خب شما حق ندارید پشت سر اون صحبت بکنید. شما ها حق ندارید پشت سر او با همدیگر صحبت بکنید، عیبش را بیان بکنید. خب پس غیبت کردن اون فرد حرامه. همچنین غیبت کردن پدر و مادر حرامه که شما کنار هم نشستید بقیه خواهر و برادرها عیب پدر و مادر را هم بیان نکنید و این حق پدر و مادره که یک فرزند را از دیگران بیشتر دوست داشته باشه. این کدام حرام نیست. این در حدیث هم آمده. یک کسی اگر یک پسرش را از بقیه پسرها یا یک دخترش را از بقیه دخترها، یک اولادش را از بقیه اولادهایش بیشتر دوست داشته باشه، این حرام نیست، اینش ایرادی نداره. و اگر به یکی بیشتر نیکی میکنه این حرام نیست و گناهی نیست. حالا اگر حتی گناه هم میکنه، حالا فرض بکنید یکی مثلا یک جوان، یک فرزند او اصلا فاسق، بی‌نماز، پدر و مادر همه کار حرفای او را تایید میکنن، بقیه را میگه شما به جهنم، به شما کاری نداره. در این صورت هم شما باید پدر و مادر را احترام بکنید، پدر و مادر نیکی بکنید. پدر و مادر آدم مثلا کافر باشه، ناسبی باشه، باز هم نیکی کردن با اونها واجبه. حتی ناسبی باشه، از دنیا رفته باشه، برای ناسبی دعا کردن حرامه. اما پدر آدم اگر ناسبی باشه، از دنیا رفته باشه، دشمن امیرالمؤمنین علیه السلام باشه، اهل بیت علیهم السلام، گفته برای پدر دعا بکن حتی بعد از مردن. خب پدر و مادر اگر با آدم ظلم میکند، بازم آدم در مقابلشان باید نیکی بکنه، خوبی بکنه، احترام بکنه، حرف شنوی بکنه. بله. و این مشکل در خانواده خیلی زیاده. کدام مشکل؟ که پدر و مادر فرض بکنید یک دختر را بیشتر به او علاقه داره، حرفای او را بیشتر قبول داره، بعد این از بقیه خواهر و برادر بدش میاد از این کار. راه حلش چیه؟ راه حلش همینه خواهر من، که شما اصلا به کار پدر و مادر کار نداشته باشید، راضی باشید. اون خواهر را هم که پدر و مادر به اونا زیاد دوست داره، او را هم شما هم دوست، او هم خواهر شماست، برادر شماست، او را هم دوست دنیا میگذرد. غیبتش را نکنید، پشت سرشان حرف نزنید، این کینه ها تبدیل به دوستی میشود. اگر شما این حرف را گوش نکنید، پشت سر اون حرف بزنید، کینه شما هر روز بیشتر میشه، دشمنی شما هر روز بیشتر میشود و دیگر یه راه حل نداره تا آخر جنگ و تلخی و بدکلامی و اینها تا که آدم از دنیا بره ادامه پیدا میکنه و این اصلا ارزش نداره و گناه هم که گناه آخرت هم که سر جای خودش.